دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. ماه سلطان رو دیدم که در حال بدرقه اون بود و صدای خنده هاشون تمام عمارت رو برداشته بود. نگاه ازشون برداشتم و خواستم به سمت ساره برگردم که چشمم به سمت دیگه حیاط عمارت خورد. چیزی رو که به چشم می‌دیدم باور نمی‌کردم. وحشت زده چند قدمی به عقب اومدم. شازده از قزوین برگشته بود و هاج و باشت داشت به اون دو نفر که اصلا اونو ندیده بودن نگاه میکرد و با عصبانیت به سمتشون قدم برمی داشت. با دیدن این صحنه تپش قلبم شدت گرفت. میدونستم الان خون به پا میشه. چهره خشمگین شازده حتی از این فاصله هم کاملا مشخص بود. تنها کاری که میتونستم انجام بدم این بود که برم و مانعش بشم. هرچند میدونستم ماه سلطان با دیدنم کینش بیشتر میشه، اما بهتر از این بود که دست شازده من به خون آلوده بشه. نفهمیدم چطور خودمو به ایوون رسوندم. شازده به اونجا نزدیک و نزدیکتر شد. ماه سلطان که تازه به خودش اومده بود و پدرش رو درست پشت سر اون جوون میدید، رنگ صورتش به وضوح پرید و به لکنت افتاد. جوون با دیدن رنگ و روی پریده ماه سلطان برگشت ببینه کیه، که همون موقع از طرف شازده سیلی حواله صورتش شد. صدای برخورد سیلی شازده با جیغ ماه سلطان در هم آمیخته شد. شازده توی حرکت یقه مردو گرفت و اونو که جوونی لاغرندام و ریز جثه بود کمی از روی زمین بلند کرد و با عصبانیت گفت: حالا دیگه بدون اجازه من وارد عمارت هم میشی دزد ناموس؟ مدت‌ها بود که انتظار تو میکشیدم. تو رو چه به دختر شاپورخان فخرالدوله؟ تو باید گوشه همون حجره آریه ملک خان پادویی کنی. میدم پوست تو بکنن و توش کاه بریزن تا دیگه هوس نکنی با ناموس مردم تو کوچه و خیابون قدم بزنی. از حرفایی که میشنیدم داشتم شاخ در می آوردم. پس شازده اون پسر رو میشناخت. پسری که بعدها فهمیدم اسمش قادر بود. داشت از فشار لباسش زیر گلوش خفه میشد. رنگ چهرش به کبودی میزد و تقلا میکرد که از زیر دست شازده که با قدرتی که نمیدونم واقعا از کجا آورده بود و اونو دو دستی روی هوا نگه داشته بود بیرون بیاد. ماه سلطان اشریزون به شازده التماس میکرد که قادر رو رها کنه. چند نفری از خدمه هم دورشون جمع شده بودن تا اینکه بالاخره شازده قادر رو رها کرد. ماه سلطان با دیدن این صحنه به سمت اتاقش دوید. قادر بیچاره نفسش بالا نمی اومد و به محض اینکه از دستای شازده رها شد روی زمین نشست و دستش رو زیر گلوش برد و با سرفه های پشت سر هم سعی میکرد راه نفسش رو باز کنه. شازده به سمتش خم شده بود و همون حرفای قبل رو تکرار میکرد. باقرم سعی داشت در حالی که دستای شازده رو گرفته و به سمت خودش میکشید آرومش کنه. من که حالا دیگه خودمو به این معرکه رسونده بودم و کنار شازده بودم، سعی کردم با قربون صدقه آرومش کنم. اما مگه اون آروم میشد؟ مدام سر قادر داد و فریاد میکشید و تهدیدش میکرد. قادرم که تازه نفسش جا اومده بود، همونطور که رو زمین نشسته بود، دستاشو روی سرش گذاشته بود که مبادا مورد حمله شازده قرار بگیره و مدام زیر لب میگفت: غلط کردم شازده، شما ببخشید. اما گوش شازده بدهکار نبود. خلاصه به هر سختی بود من و باقر تونستیم شازده رو آروم کنیم تا قادر رو رها کنه و بره. اما دقیقه 90 بهش گفت که فردا میره حجره پیش ملک خان تا حسابش رو باهاش تسویه کنه. اصلا باورم نمیشد که تونسته بودیم شازده رو آروم کنیم. انگار معجزه رخ داده بود. بعد از رفتن قادر شازده با تشر ازم خواست برگردم اتاقم و خودشم رفت سراغ ماه سلطان و دوباره داد و فریاد و کتککاری. بعدشم با حالی خراب و چهره‌ای پر از عصبانیت عمارت رو ترک کرد و من از پشت پنجره شاهد رفتنش بودم و کاری از دستم بر نمی اومد. یادمه شب از نیمه گذشته بود و خبری از شازده نبود و من همچنان نگرانش بودم. یکی دو باری هم از باقر خواسته بودم که دنبالش بره، که اون تفلک هم میگفت نمیدونه کجا باید بره بگرده. از طرفی هم میگفت نمیتونم شما رو تو عمارت تنها بذارم و برم وقتی شازده خونه نیست. دلم مثل سیر و سرکه میجوشید و حسابی نگرانش بودم. واسه همین چارقدی روی شونم انداختم و از اتاق بیرون رفتم و روی ایوان قدم میزدم و همچنان منتظر شازده بودم. چیزی نگذشت که دیدم باقر در حالی که توی حیاط عمارت نشسته بود و چرت میزد و چشم به راه شازده بود با صدای در پرید و خوابالود به سمت در دوید. خوشحال شدم و با فکر اینکه بالاخره شازده برگشته به سمت در و به استقبالش رفتم. اما شازده نبود و سایه مردی رو جلوی در میدیدم. جلوتر نرفتم که دیده نشم. بعد از کمی باقر که با مرد پچ‌پچی کرده بود وحشت زده به سمتم برگشت. اما تا چهره نگران منو دید
سعی کرد کمی به خودش مسلط بشه که از نگاه من دور نمون. همینجور که دستشو به هم میمالید اومد نزدیکم. نگران نباشید خانم جان. ظاهراً آقا رفته بودن کلوپ علی آقا. علی آقا رو میشناختم. دوست صمیمی شازده بود و کلوپ تفریحی داشت. یکی دو باری هم همسر و دو دخترش به عمارت ما اومده بودن. با وحشت گفتم خب ادامش الان کجاست باقر؟ باقر که سعی میکرد آشفتگی و اضطرابشو پنهون کنه با صدایی که میلرزید گفت چیزی نیست خانم جان. فقط یکم حالشون به هم خورده. الانم میگن حالشون کاملا خوبه و پیش علی آقا. به خدا قسم راست میگن. همه اینا رو خدمتکار علی آقا گفتن. بعدم گفتم بریم بهشون سر بزنیم. پاشید حاضر شید تا بریم خودتون ببینید تا خیالتون راحت بشه. منم میرم یعقوب و تلچی رو بیدار کنم. با این حرف باقر انگار آب سردی روی سرم ریختن. نگرانتر شدم. هزار تا فکر و خیال به سراغم اومد. اگه خدایی نکرده بلایی سرش اومده بود و باقر و مردی که پشت در عمارت بود داشتن ازم مخفی میکردن چی؟ یا نکنه میخواستم با بردن من پیش شازده مستقیم بهم خبر بدن که چه اتفاقی افتاده. تمام توانم از دست داده بودم و از نگرانی دست و پاهم یخ بسته بود. اگه بلایی سر شازده میومد قطعاً ماه سلطان رو زنده نمیذاشتم. بدون معطلی بچه‌ها رو به دست عفت سپردم و به همراه باقر راهی شدم. در طول مسیر دل تو دلم نبود که ببینم چه اتفاقی افتاده. باقرم حرفی نمیزد و در برابر سوالای مکرر من مبنی بر این که شازده کجاست فقط قسم‌آیه میخورد که شازده حالش خوبه. بالاخره بعد از طی کردن مسیر مورد نظر به یک کوچه رسیدیم. با دیدن اون کوچه کمی نفس راحت کشیدم. چون روبروی خونه علی آقا بودیم و سمت مریض خونه نرفته بودیم. پس با خودم گفتم حتما شازده واقعا حالش اونقدر بد نبوده وگرنه الان باید میرفتیم مریض خونه. باقر در زد و وارد خونه شدیم. اشکام روی گونه‌هام جاری شده بودن و داشتم با پاهای خودم به استقبال چیزی میرفتم که حتی ازش بیخبر بودم. روی ایوون عمارت علی آقا را دیدم که با صدای بلند و لبخندی گشاد خطاب به من میگفت خوش اومدید بانو. شازده شما ما رو کشت اینقدر که سراغتون رو گرفت. از لحنش که نگرانی نداشت یکم قلبم آرامش گرفت. وارد ساختمون که شدم خدم ما رو راهنمایی کردم به اتاقی. به محض ورودم به اون اتاق شازده رو دیدم که بیرمق روی تختی خوابیده بود. آه از نهادم بلند شد و به سمتش قدمایی بلند برداشتم و رفتم و کنار تخت زانو زدم. چشماش بسته بود. با نگرانی سر چرخوندم و به علی آقا نگاه کردم. علی آقا که نگاه سوالی منو دید با صدای آروم که سعی می‌کرد شازده رو بیدار نکنه گفت حالش خوبه بانو. همین الان خوابیده. تا الان منتظر شما بود. آخه طبیب بهش آرام بخش تزریق کرده. با این حرف علی آقا دنیا رو سرم خراب شد. علی آقا با دیدن حال روز من دستی به ریشاش کشید و سرش رو انداخت پایین و گفت راستش بانو امشب شاپور اومد پیش من کلوپ. مدتی با هم بودیم و کمی گپ زدیم. احساس کردم حال خوشی نداره. ازش پرسیدم حالش چطوره که تفه رفت و چیزی نگفت. منم رفتم به کارگرام رسیدگی کنم و صندوق کلوپ رو تحویل بگیرم که دیدم رنگ شازده مثل گچ شده. با اصرار بردمش مریض خونه. اونجا سر پا معاینه شد و بهش آرام بخش زدن و گفتن تا برید خونه میخوابه و الحمدلله حالا بهترن. در ضمن از اونجایی که خودش دلش نمیخواست برگرده عمارت آوردمش اینجا. خودمونم تازه از مریض خونه اومدیم. الانم که خودتون دیدید خوابیده. اما باید یه چیزی رو بهتون بگم. پزشکی که معاینش کرده بود میگفت اگه همینطوری پیش بره و شازده بخواد عصبی بشه ممکنه به قلبش فشار بیاد. آخه راستش چطوری بگم؟ من از جریانات امشب عمارت شما با خبرم. خودش برام تعریف کرد. بلکه سبک بشه. دیگه حرفای علی آقا رو نمیشنیدم. دوباره به اون اتاق برگشتم و کنار تخت شازده زانو زدم. به قفسه سینه‌اش که آروم بالا و پایین میشد نگاهی انداختم. قلبش هنوز داشت توی سینه‌اش میزد و من از این بابت خدا رو شاکر بودم. از شنیدن حرفای علی آقا راجع به شازده دلم واقعا گرفته بود. باید بیشتر مراقبش میبودم. اما مگه ماه سلطان و گندکاریاش میذاشت؟ هر روز یه بحث تازه، هر روز یه ماجرای تازه. نفس عمیقی کشیدم و از خدا خواستم عاقبت ما رو با این دختر به خیر کنه. اون شب تا خود صبح کنار تخت شازده نشستم و خواب به چشمم نیومد. صبح که شازده چشماشو باز کرد و منو کنار تختش دید متعجب گفت مروارید بانو تو کی اومدی عزیزم؟ با چشمایی که از شدت بیخوابی دیشب به زور باز میشد بهش دور زدم و لبخندمو به صورتش پاشیدم. از این که میدیدم چشماشو باز کرده و لباش میخنده خوشحال بودم.
و اشکم بی‌محابا روی گونم جاری شده بود. کمی بعد از علی آقا اجازه گرفتیم و راهی عمارت خودمون شدیم. تمام اون چند روزی که شاسته توی اتاقش در حال استراحت بود، ماه سلطان و گلچهره اصلا به یادتش نیومدن و من متوجه بودم که شاسته چشم انتظار دختراشه. حتی وقتی دیدم شاسته حالش بهتر شده، باغ رو کنارش گذاشتم و خودم برای ساعتی از اتاق به بهونه سر زدن به بچه‌هام بیرون رفتم که اگه ماه سلطان خواست شاسته رو ببینه و به خاطر من نمیاد راحت باشه. اما اونا بازم نیومدن. خلاصه چند روزی تمام وقتم و صرف رسیدگی به شازده کردم و در روز چند ساعتی شازده رو تنها میذاشتم تا بلکه بچه‌هاش به دیدنش بیان. اما دریغ از یه دیدار کوتاه. شازده حالش رو به بهبود بود و من چند باری با علی آقا به مریض خونه برای معاینات تکمیلی برده بودمش. پزشک میگفت با این شرایطی که داره امکان ایست قلبی هست و نگم از اون لحظاتی که طبیب اینا رو به من میگفت. به همین ترتیب چند ماهی گذشت و تو این چند ماه دخترها اصلا دور و بر پدرشون آفتابی نمیشدن و خیلی کاری به کار من نداشتن. شازده هم یه جورایی با دخترش قهر کرده بود و فقط اگر داخل حیاط عمارت ماه سلطان رو میدید جواب سلامش رو خشک و خالی میداد. من اما اصلا از این وضعیت راضی نبودم، چون دلم نمیخواست شوهرم قصه بخوره، اما کاری هم از دستم بر نمیومد. اخیراً گاهی گلچهره با ماهچهره خواهر کوچیکش میومد و به شازده سر میزد و منم اگر میدید همیشه بهم چش خوره میرفت و بعد نگام میکرد. چند روزی بود که یه پچ‌پچایی توی عمارت میشنیدم. متوجه شده بودم که مادر قادر برای خواستگاری از ماه سلطان از شازده اجازه خواسته، اما شازده هیچ جوابی نداده و در واقع مادر قادر رو بلا تکلیف گذاشته. توی یکی از همین روزا که شازده داخل اتاق کارش مشغول رسیدگی به کارش بود، گلچهره وارد عمارت شد و بعد از سر زدن به خواهر و برادرش راهی اتاق شازده شد. چند ساعتی اونجا بود و بعد منزل خودش رفت. شب که شازده اومد اتاقم ازم خواست بچه‌ها رو به عفت و ساره بسپارم، چون میخواست مسئله جدی رو با من در میون بذاره. کاری که خواسته بود و انجام دادم و جلوش روی مبل نشستم که گفت راستش مروارید، نمیدونم از کجا شروع کنم، اما برای ماه سلطان خواستگار اومده. از شنیدن این حرف شازده هم خوشحال شدم هم ناراحت. خوشحال از این بابت که با ازدواج ماه سلطان شاید کمی از تنش‌های این عمارت کم میشه و آرامش به زندگی من و شازده برمیگرده. ناراحتم از این که خواستگار محترم همون قادر بود، چون واقعا قادر در شأن و شخصیت خانواده شازده نبود و میترسیدم وقتی ازدواج کردن دوباره مشکلاتی برای شازده به وجود بیاره یا دوباره ماه سلطان دست از پا درازتر به عمارت پدرش برگرده. اما چیزی نگفتم و گوش سپردم به باقی حرفای شازده که ببینم جریان چیه. شازده آهی کشید و ادامه داد. امروز گلچهره به اتاقم اومد و گفت که بهتره به خواستگاری قادر از ماه سلطان فکر کنم و یه جوابی بهشون بدم و بلا تکلیف نذارمشون. هرچند خودم راضی به این وصلت نیستم و با اون آبروریزی که چند ماه پیش تو این عمارت را انداختن واقعا هنوزم از ماه سلطان دلخورم، اما دارم روی این قضیه فکر میکنم، چون گلچهره میگفت ماه سلطان و قادر همدیگر رو دوست دارن و بهتره با این وصلت موافقت کنم و با زبون بی زبونی به هم میفهمون که اگه موافق نباشم ممکنه این دختر بلایی سر خودش بیاره یا با هم فرار کنن و آبروریزی بزرگتری پیش بیاره. شازده بعد از گفتن این حرفا چشماشو به چشمام دوخت و با حسرت ادامه داد. میبینی مروارید، دارن منو تهدید میکنن. میبینی به کجا رسیدم؟ این همه بهشون خوبی کن و بهترین امکاناتو در اختیارشون قرار بده، اون وقت تهدیدم میکنن که اگه قبول نکنم دخترم یا خودشو از بین میبره یا فرار میکنه. هیچ وقت فکر نمیکردم بچه‌هام با من همچین رفتاری کنن. حداقل خیال میکردم به خاطر حال روزم و قلبم کمی ملاحظه‌مو کنن، اما انگار براشون اصلا اهمیتی نداره. دستم روی دست شازده گذاشتم و کمی نوازشش دادم. ناراحت نباشید شازده، خدا بزرگه، درست میشه. شما هم هرچی که صلاحه همونو انجام بدید. یعنی به نظر تو با این وصلت موافقت کنم؟ سرمو انداختم پایین چون جوابی نداشتم. شازده که سکوت منو دید گفت میدونم تو هم مثل من هیچ جوابی نداری که به این خواستگاری بدی. خودم هم سر دوراهی موندم. واقعا هم تصمیم سختیه. از طرفی با آینده جگرگوشم در میونه و نمیخوام اتفاقای گذشته تکرار بشه. از طرفی هم نمیخوام با جواب منفی من بلایی سرش بیاد. باید بیشتر راجع به این موضوع فکر کنم. شازده بعد از اون شب تا چند روز تو خودش بود، تا اینکه بالاخره موافقت خودش رو با این وصلت اعلام کرد و
از خدم خاص دست به کار مهیای پذیرایی بشن. همه خدم مشغول کار بودن و بوی پختن شیرینی تازه تو کل عمارت پیچیده بود. اما شازده ازشون خواسته بود خیلی بریز و به پاش نکنه تا بلکه اینطور قادر و مادرش بهشون بر بخوره و فلنگو ببندن. از اون طرف هم با ماه سلطان صحبت کرده بود و سنگارو وا کنده بود و بهش فهمونده بود اگه تو این زندگی هم به مشکل بخوره دیگه پشتش در نمیاد. حتی بهش گفته بود دیگه جایی تو این عمارت نداری. شازده با اینکه از قادر خوشش نمی اومد و آخرین بارم با ملک خان صحبت کرده بود و یه جوری بهش فهمونده بود که مراقب شاگردش باشه که دور و بر عمارت ما پیداش نشه، اما با خواستگاری قادر که بعد از چند ماه دوباره فیلش یاد هندستون کرده بود موافقت کرد تا هم جون دخترش رو بخره، هم به پچ‌پچایی که پشت سر دخترش بعد از حضور قادر در عمارت رو افتاده بود خاتمه بده. از طرفی هم خودش دلش می‌خواست ماه سلطان زودتر از این عمارت بره تا دوباره دردسری برای هممون به وجود نیاره. شازده هم مثل همه ما میدونست که اگه این مدت ماه سلطان سکوت کرده و کاری نکرده و دردسری به وجود نیاورده فقط به خاطر این بوده که می‌خواسته به هدفش که ازدواج با قادر بوده برسه و اگه شازده با این وسط مخالفت کنه دوباره ممکنه این دختر طغیان کنه و اتفاقات جبران ناپذیری برای اهل عمارت به وجود بیاره. البته شازده بیشتر نگرانیش از بابت من و بچه‌ها بود و اعتقاد داشت که ماه سلطان مخالفت شازده رو از چشم من میبینه تا زهرش رو به من و بچه‌ها نریزه ساکت نمیشینه. منم از شازده خواسته بودم که با عدم حضور من توی این مجلس موافقت کنه. راستش دل خوشی از ماه سلطان نداشتم که حالا بخوام به مراسم خواستگاریشم برم. ترجیح دادم مثل این چند ماه سرم به زندگی خودم و بچه‌هام باشه و جلوی چشمش نباشم. بالاخره انتظارها به پایان رسید و ملک خان و قادر و مادرش برای خواستگاری اومدن. اما یادمه شازده به جای اینکه تو مهمونخونه پذیرای اونا باشه، تو یکی از اتاقای معمولی پذیراشون شد. خودش هم وقتی اومدن ساعتی اونا رو منتظر گذاشت و بعد به دیدنشون رفت. اینطور که از ساره شنیده بودم این حرکت شازده خیلی باعث ناراحتی مادر قادر و ملک خان شده بود. طوری که مادر قادر تو تمام مراسم اخماش تو هم بوده. ملک خانم چند باری به کنایه به قادر گفته بود که بهتره رفع زحمت کنی. انگار پشیمون شدن. اما قادر با کلی خواهش و التماس از ملک خان خواسته بود که کمی صبوری کنه. جلسه خواستگاری خیلی زود تموم شد و شازده بعد از اعلام روز جشن که قرار بود تو همین مراسم عقد و برپا کنن از جاش بلند شد و از اتاق بیرون رفت. درسته که شازده به زور و با التماس گلچهره و تهدیدش راضی به این وصلت شده بود، اما من واقعا همچین رفتاری رو از شازده انتظار نداشتم. شازده خیلی مؤدب و با کمالات بود و فقیر و غنی واقعا براش فرقی نداشت، اما به قول ساره انگار می‌خواست گربه رو دم هجله بکشه و زرچشمی از داماد آینده‌اش بگیره. لباس بهرامو تنش کردم و فرستادمش پیش اردلان و ارسلان که داشتن تو حیاط عمارت بازی می‌کردن و آتیش می‌سوزوندن. خودم هم لباس خوش دوختم و که داده بودم خیاط بدوزه رو تنم کردم و رفتم جلوی آینه ایستادم تا به صورتم سرخاب سفیداب بزنم و سرمه به چشمم بزنم که ساره سیمین دخ به بغل وارد اتاق شد. از تو آینه که چشمم بهش افتاد سر لپاش گل انداخته بود و چشماش برق میزد. آخه چند وقتی بود یعقوب و تلچی ازش خواستگاری کرده بود، اما ساره به خاطر من زیر بار ازدواج نمیرفت. اما خب من میدونستم که چطور دلباخته یعقوب شده و دلم نمیومد به خاطر من این دو عاشق از هم دور بمونن. از طرفی هم میدونستم که سارا چقدر دلش بچه میخواد و باید براش کاری میکردم. رفتم سمتش و سیمینو از بغلش گرفتم. چونش رو بالا آوردم و گفتم ساره تو ازدواج کنی خیال منم بعد از این همه سال راحت میشه و دیگه از وجدان ندارم که من باعث شدم تو به همین خواستگارات جواب رد بدی. ساره خجالت زده و دست باچه رو کرد به هم و گفت نه خانم، این چه حرفیه؟ من خودم نخواستم شما رو تنها بذارم. خودم دلم نیومد. نگاه از آینه گرفتم و کیف کوچیک دستیمو برداشتم و با خنده گفتم خوبه حالا انگاری قراره کجا بری؟ قراره بشی زن یعقوب که همیشه کنار ماست دختر. ولی خودمونی ما. این همه سال دوست داشت رو نمی‌کرد. عجب دلی داشت. ساره با خنده من خندید و منم به سمت در اشاره کردم که بریم به مجلس عقد ماه سلطان. برای رفتن به مراسم عقد آماده بودم و حسابی به خودم رسیده بودم. هرچند اصلا دلم نمیخواست به این مراسم برم، اما به خاطر شازده تصمیم گرفتم چند دقیقه اونجا باشم و هدیه‌ای به عروس بدم و برگردم. مراسم آنچنانی هم نبود، اما به خواست ماه سلطان قرار شده بود خودش لباس عروس بپوشه و قادرم کت و شلوار دامادی تنش کنه. همراه با ساره به اتاق عقد ساده‌ای که براشون آماده شده بود رفتیم. جمعیت زیادی هم داخل اتاق نبودن. دخترای شازده و مادر قادر و چند تا از زنای همسایه‌شون
و همسر ملک خان و چند تا از خدمه عمارت. چیزی نگذشت که عاقد اومد و توی اتاق کناری که درش به روی اتاق ما باز میشد و چند تا مرد اونجا نشسته بودن قرار گرفت. باقر هم اتو کشیده و مرتب کنارش قرار گرفت. شازده اما توی مجلس حضور نداشت. با دیدن جای خالی شازده عصبانی شدم و فکر کردم که مثل مجلس خواستگاری قرار دیر بیاد. واسه همین کنار دری که بین دو تا اتاق باز میشد رفتم و آروم صداش زدم. وقتی اومد پشت در ایستاد گفتم با آقا بگید صبر کنن تا شازده هم تشریف بیاره. باقر که از صداش تعجب موج میزد آروم گفت شازده نمیاد خانم. گفتم من عاقد رو همراهی کنم و زودم خطبه رو بخونن تا همه چیز زودتر تموم بشه و عروس داماد برن سر زندگیشون. از حرفش متعجب شدم و با عجله زیر گوشش گفتم یعنی چی؟ امکان نداره. با آقا بگید صبر کنن الان برمیگردم. و در برابر خانم گفتنای باقر بی تفاوت گذشتم و از اتاق خارج شدم. میدونستم شازده داخل عمارت و طبق معمول تو اتاق کارشه. واقعا این موضوع که اون توی مراسم عقد دخترش حضور نداشته باشه برام قابل هضم نبود. دلم نمیخواست پشت سر شازده به خاطر عدم حضورش حرف و حدیث بلند بشه یا اینکه ماه سلطان این کارش رو از چشم من ببینه. سری خودم رو به اتاق رسوندم و یکی از لباسای شازده که اینجور مواقع میپوشید و اتفاقا تمیز و مرتب بود و برداشتم و با عطر مخصوصش به سمت اتاق کارش رفتم. صبر نکردم که بهم اجازه ورود بده و خودم وارد شدم. شازده که روی صندلی نشسته بود و در حال فکر بود با ورود ناگهانی من با تعجب سرش رو بلند کرد و به من نگاه کرد. مجال صحبت بهش ندادم و کت و شلوارش رو به سمتش گرفتم. شازده جان، عاقد اومده، منتظر شماست. با چشمای غمگین به من نگاه کرد. به باقر گفتم همه کارا رو سر و سامون بده و شیرینی عاقد رو هم بهش بده. عصبانی بهش چش دوختم. یعنی نمیخواین به مراسم عقد دخترتون بیاین؟ مگه همچین چیزی هم میشه؟ میخواین 1000 تا حرف و حدیث پشت سرتون در بیاد؟ شما که اینجوری نبودید. آهی از ته دل کشید و گفت مهم نیست مروارید. بذار هر کی هر چی دلش میخواد بگه. دیگه واسه من اهمیتی نداره. اون دختر بدون حضور منم میتونه به خونه بخت بره. تازه اینجوری خوشحال‌ترم هست. این حرفو نزنید شازده. شما بزرگ این عمارتید. شما نباشید اصلا این عقد برگزار نمیشه. یعنی من اجازهشو ندادم. تشریف بیاری تا این دم آخری دخترتون با خوبی و خوشی راهی خونه بخت بشه. مگه میشه پدر سر سفره عقد دخترش نباشه؟ اصلا به حرف مردمم کاری نداشته باشیم. دل خودتون و دخترتون چی؟ انگار حرفام اما هیچ تأثیر رو شازده نداشتن که نگاه بی تفاوتشو از من گرفت و به سمت دیگه ای دوخت. چرا نمیشه مروارید؟ اون دختر به اجازه من هیچ وقت هیچ احتیاجی نداره. خودت شاهد بودی این مدت تو به سر بیماری بودم. حتی یه بار به دیدنم نیومد. حتی برای اینکه قادر بیاد خواستگاریشم نیومد با هم حرف بزنه و خواهرشو جلو فرستاد و منو تهدید کرد. فکر میکنی بود و نبود من به عنوان پدر واسه همچین دختری اهمیت داره؟ نه عزیز من، اهمیتی نداره. پس لطفاً دیگه اصرار نکن. دلم نمیخواد رو تو زمین بندازم. اون دختر تموم فکر و ذکرش ازدواج با قادره. دیگه پدر این وسط هیچ نقشی نداره. باور کن نظر منم هیچ اهمیتی براش نداشت. که تهدیدم نمیکرد که فرار میکنه یا خودشو از بین میبره. منم اگر نبودم اون با این پسر ازدواج میکرد. الانم فقط به خاطر اینکه بهش جهیزیه بدم و جلوی خانواده شوهرش سرفکنده نباشه، گلچهره رو برای ازدواج سراغ من فرستاد. پس خودت برو و زودتر مراسم اجرا کنید تا تموم بشه و زودتر این دختر از این خونه بره پی زندگی خودش. حرفای شازده منطقی بودن، اما واقعا نمیتونستم به این راحتی بی خیال حضورش بشم و خودم تنها برم. واسه همین بازم اصرار کردم. به هر دری زدم با مهربونیت تا بتونم راضیش کنم، اما فایده نداشت. و وقتی دیدم اثری نداره، ناامید کت و شلوارش رو روی صندلی رها کردم و اصرار رو دیگه جایز ندونستم. هرچند میدونستم بعدها همین موضوع نبودن شازده رو ماه سلطان از چشم من میبینه و براش تبدیل میشه به یه دمل چرکین و از من بیشتر از قبل کینه به دل میگیره. اما چه میدونستم که این کینه قراره چه بلایی به سرم بیاره. چقدر اون روز دلم برای مردم میسوخت. واقعا حیف شازده که با این همه کمالات و معرفت که این همه آزار ببینه و دلش بشکنه. بالاخره بدون حضور شازده خطبه عقد جاری شد. بعد از خوندن خطبه هم عاقد عزم رفتن کرد. زنایی که تو اتاق بودن و از همسایه‌های قادر بودن شروع کردن به پچ کردن پشت سر شازده و از راضی نبودن شازده به این وسط حرف می‌زدن. چقدر دلم می‌خواست جوابشون رو میدادم و تو دهنی بهشون می‌زدم. اما چه کنم که دلم نمی‌خواست مراسم ازدواج ماه سلطان رو به هم بریزم و همینطور که مورد خشمش قرار بگیرم. موقع خداحافظی فرا رسیده بود و خیلی دلم می‌خواست ببینم شازده برای خداحافظی و دست گذاشتن عروس و داماد از اتاقش بیرون میاد یا نه.
و در کمال ناباوری دیدم بازم بیرون نیومد. اما درست لحظه آخری که عروس و داماد میخواستن از عمارت خارج بشن، دیدم که شازده برای بدرقه‌شون بیرون اومد. قادرم با دیدن شازده بدو نزدیکش اومد و خم شد که دست شازده رو ببوسه. شازده اونو نگه داشت و اجازه این کارو نداد. اما خیلی سرد با اون برخورد کرد و سرشو نزدیک گوشش برد و زیر گوشش به آرومی، طوری که فقط من که کنارش بودم میشنیدم، گفت: اشکش در بیاد، به خاک سیاه میشونمت. اون لحظه چقدر برای ماه سلطان خوشحال بودم که همچین پدری داشت. با اینکه ساعتی پیش برای من میگفت که از ماه سلطان دلخورم، اما حالا داشت با شوهرش اتمام حجت میکرد که مراقب دخترش باشه و خدا رو شکر میکردم که هنوزم نسبت به دخترش احساس مسئولیت میکنه. شازده اما دم رفتن رو کرد به ماه سلطان: دخترم، با مادر دومت مروارید، فراموش نکنی خداحافظی کنی. از این حرف شازده واقعا شوکه شدم. منظور حرفشو خوب میفهمیدم. شازده همیشه و همه جا میخواست منو بالا ببره و احتراممو حفظ کنه. آخه متوجه شده بودم که ماه سلطان با همه خداحافظی کرده بود الا من. و شازده که ظاهرا از پشت پنجره اتاقش متوجه این موضوع شده بود، حالا داشت بهش گوشزد میکرد. ماه سلطان با اکراه و اخمایی در هم منو در آغوش کشید و زیر گوشم گفت: تو هیچ وقت نمیتونی مادر دوم من باشی. اینو یادت باشه. اسم مادر قداست داره که تو لایقش نیستی. حالا هر چند تا طوله که دلت میخواد پس بنداز، اما مطمئن باش جات هیچ وقت تو بهش نیست. چون تو پدر ما رو فریب دادی و وارد زندگیش شدی. بعدم محبتش رو از ما دریغ کردی. مادرمون رو هم راهی دارالمجانین کردی. اما مطمئن باش من تا ابد دست از آزارت بر نمیدارم. به خاطر من باید از سایه خودت هم بترسی. فکر نکن از این عمارت میرم راحت میشی. بعد از گفتن این حرفا که چه عرض کنم. این تهدیدا با لبخندی که میدونستم هم به خاطر حرفایی که زده که رو دلش نمونه و هم به خاطر ظاهرسازی به لب داشت از آغوشم بیرون اومد. از حرفش بهت زده بودم. میدونستم از من خوشش نمیاد، ولی فکر نمی‌کردم لحظه آخرم بخواد تنفرش رو نسبت به من نشون بده و نیشش رو به من بزنه و تهدیدم کنه. بعد از تموم شدن مراسم وارد اتاقم که شدم، به سمت تختم رفتم و خودم رو روش انداختم و از ته دل گریه کردم. دلم از حرفای ماه سلطان واقعا شکسته بود. من دیگه مثل گذشته‌ها زن ضعیفی نبودم، اما حرفای ماه سلطان برام گرون تموم شده بود و تو عمق وجودم فرو میرفت. 5-6 ماهی از ازدواج ماه سلطان میگذشت و حال شازده هم روز به روز بهتر میشد، چون عمارت تقریبا به آرامش نسبی رسیده بود. شازده همین وسط دیگه مدام نمیرفت تو اتاقش و در رو روی خودش قفل نمیکرد. علی آقا هم هر اسگاهی میومد و بهش سر میزد و جوی احوالش میشد. هر ماه یه بارم من با کمک علی آقا برای معاینه شازده میرفتم مریض خونه و خدا رو شکر حال قلبش هم بهتر شده بود. این مدت اما ماه سلطان حتی واسه یه بارم پا به عمارت نذاشته بود. این وسط هم برای ماه چهره که تقریباً 12-13 ساله شده بود و کنار خواهرش گلچهره زندگی میکرد، خواستگار پیدا شده بود. اما شازده چون خواستگار رو در شأن خانواده نمیدونست رد کرده بود و خدا رو شکر ماه چهره هم بدقلقی نکرد و به تصمیم پدرش احترام گذاشت. ظاهراً گلچهره خیلی بهتر از مادرش تونسته بود بچه تربیت کنه. زندگی روی روال افتاده بود و بعد از مدت‌ها آرامش در عمارت برپا شده بود. که یه شب با صدای جیغ و داد و گریه هراسون رفتم پشت پنجره و در کمال تعجب ماه سلطان رو دیدم که با سر و وضعی ژولیده و چشمای اشکبار وارد عمارت شده بود. با دیدنش دلم گواهی بد داد. به سمت اتاق کار پدرش رفت و مدت زمان طولانی رو اونجا بود و دل من تو این وسط مثل سیر و سرکه می جوشید. بعد از کلی چشم انتظاری دیدم که با خشم از اتاق شازده بیرون اومد و به سمت اتاق خودش رفت. اول میخواستم برم دنبال شازده ببینم چه خبره، اما بعد گفتم بذارم تا خودش برای خواب که طبق معمول هر شب می اومد اگه خواست این موضوع رو با هم مطرح کنه و دلیل ناراحتی ماه سلطان رو به هم بگه. ولی اون شب تا پاسی از شب چشم به راهش موندم و نیومد و از همین دور می دیدم که از پنجره اتاقش کورسوی نور چراغی که پیدا بود خود نمایی می کرد. خیلی دلنگرانش بودم. به خاطر مشکل قلبیش می ترسیدم بلایی سرش بیاد. از اون طرفم دلم نمیخواست دخالت کنم، ولی دیگه طاقت نیاوردم و رفتم سر راهش و اونجا بود که فهمیدم ماه سلطان با قادر به مشکل خورده و حس میکنه که قادر بهش وفادار نیست. از اون طرفم میگفت از دست دخالت‌های مادر قادر ظاهراً به سطوح اومده بود و اینا رو همه از چشم ما میدونست. به شازده گفته بود اگه روز عقدم شما اومده بودید مادرش جرئت نمی‌کرد اینطور با هم رفتار کنه و به این ترتیب بود که آرامش جاری در عمارت خیلی دوام نیورد و با ورود مجدد ماه سلطان دوباره روزای پر التهاب شروع شد.
هر روز قادر در نبود شازده به عمارت می اومد، چون جرأت رویی با شازده رو نداشت و با ماه سلطان دعوا و جر و بحث میکرد که برش گردونه. اما ماه سلطان هیچ رقم کوتاه بیا نبود و میگفت تو منو محدود کردی، مادرت هم زندگی برام نذاشته. تو تمام دعواهاشونم به قادر گوشزد میکرد که اون بهش وفادار نبوده. هر چقدرم قادر بیچاره التماس میکرد و تلاش میکرد که بی وفایی در کار نبوده و اون فقط و فقط ماه سلطان رو دوست داره، افاقه نمیکرد. شازده اما هیچ حرفی تو این مدت نمیزد و میگفت دختری که با تهدید ازدواج کنه آخرش هم همین سرنوشتشه و من دیگه حاضر نیستم براش پا پیش بذارم. میگفت از متارکه اولش خیلی دیدم که حالا بخوام پشتش در بیام. و اینجور بود که بعد از 2-3 ماه کشمکش و جنگ و دعوا و تنش، ماه سلطان برای بار دوم متارکه کرد و برگشت به عمارت پدریش. درسته شازده روز عقدش بهش گفته بود اگه کاری بکنه و دوباره توی اون زندگی شکست بخوره جایی توی اون عمارت نداره. اما خب پدر بود، نمیتونست بذاره دخترش آواره بشه. واسه همین دوباره روزای تلخ ما شروع شد. روزایی که نمیدونستم آبستن چه حوادثی خواهند بود. با اومدن ماه سلطان دوباره دسیسه ها شروع شده بود. یه بار مار تو اتاقم پیدا شد، چیزی که اصلا تا اون موقع سابقه نداشت. با چه مصیبتی مارگیر آوردیم و تونستن ما رو از اتاق پیدا کنن و ببرن بیرون. مارگیر معتقد بود اصلا تو این منطقه تا حالا ماری وجود نداشته و اینو کسی دستی و عمدی توی اتاق من انداخته. یه روز میخواستم برم حمام و حنا تر کرده بودم بذارم رو سرم، اما وقتی رو سرم گذاشتم احساس سوزش شدیدی کردم و بعد از اون یه دسته از موهای کف سرم قلفتی جدا شد و کند. شانس آوردم زود شستمش و کل سرمو نذاشته بودم. بعد از اون ساره رو فرستادم تا کیسه حنا رو به عطاری نشون بده. آخه برای خریدای عطاریم همیشه ساره رو با یعقوب میفرستادم تا خودش برام خریدامو انجام بده. چون از اهل عمارت همیشه ترس و واهمه داشتم که نکنه یه وقت بلایی سرم بیارن. ساره هم حنا رو برده بود و عطار با وحشت نگاش کرده بود و گفته بود این حناست، اما قاطی اون زهری ریخته شده که باعث تاسی کامل میشه و شانس آوردین که کل حنا رو به سرتون نذاشتین. خلاصه هر روز یه مصیبت و دسیسه جدید بود، طوری که دیگه از سایه خودمم میترسیدم و من خوب میدونستم که تموم اینا زیر سر مکر و حیله ماه سلطانه. شازده 2-3 روزی میشد که به قم برای زیارت رفته بود و البته کار واجبی هم تو اون شهر داشت که نمیتونست نره و باید با شخص مهمی که مربوط به زمینایی که در کن داشتیم میشد ملاقات میکرد. من اما دلم میخواست همراهیش کنم، چون بدون شازده موندن توی اون عمارت رو اصلا صلاح نمیدونستم. ولی به خاطر گرمای هوا و دخترم سیمین دخت که دختر لاغر و نحیفی بود شازده اجازه نداد، چون میگفت ممکنه بچه‌ها دچار گرمازدگی بشن و قول داد هوا که خنک شد ما رو هم به زیارت ببره. از اون برم به خاطر نگرانی من گفت زود کارش رو انجام میده و بدون فوت وقت برمیگرده، چون میدونست که من از تنها بودن توی اون عمارت با ماه سلطان چقدر واهمه دارم. اما از وقتی رفته بود اونقدر دلتنگش بودم که این 2-3 روز برام به اندازه یه عمر گذشته بود. از روزی که شازده پاشو از عمارت بیرون گذاشته بود دلشوره عجیبی داشتم. سعی می‌کردم با خوندن کتاب و بازی با بچه‌ها سر خودم رو گرم کنم و بعد به دلم راه ندم، اما واقعا نمیتونستم و دوباره ذهنم میرفت به شازده و مدام نگرانش بودم. نگران اون که یه وقت قلبش چیزیش نشه، نگران خودم که بدون اون باید چیکار میکردم. خلاصه که خیلی دلتنگش بودم و دعا میکردم زودتر کارش تموم بشه و اون شخص رو پیدا کنه و برگرده. و توی اون مدت خودم رو داخل اتاقم حبس کرده بودم و بیرون نمیرفتم. آخه وقتی شازده داخل عمارت حضور داشت اون قصد جون منو داشت. حالا که شازده نبود حتما سعی میکرد بهم صدمه برسونه. هرچند باقرم به خاطر سفارش‌های شازده 6 تنگ حواسش به ما بود. یه هفته از رفتن شازده گذشته بود. دیروز صبح طی یه تماس تلفنی که از قم با من داشت حالمو پرسیده بود و بسیار ابراز دلتنگی کرده بود و اینطور که خودش میگفت 1-2 روز آینده برمیگشت. از شنیدن این خبر خوشحال شدم و ازش خواستم مراقب خودش باشه. بعد از قطع کردن تلفن و خبر شنیدن بازگشتش تو پوست خودم نمیگنجیدم و از عفت خواستم حسابی اتاقمون رو تمیز کنه و برق بندازه. در حقیقت من به هیچ کدوم از خدمه اعتماد نداشتم که راشون بدم اتاقم، به جز عفت و ساره. عفتم از همون دیروز مشغول تمیز کردن اتاقمون بود. ساره هم برام حموم آماده کرده بود و من همون کرده و تمیز و مرتب منتظر همسرم بودم. اما نمیدونم چرا اون روز احساس میکردم حال عفت اصلا خوب نیست. اولش زدم به حساب کار زیادی که داشت تو اتاق انجام میداد، اما بعد متوجه شدم که نه، واقعا اضطراب داره و انگار از چیزی میترسه. اما ذوق و شوق بازگشت شازده باعث میشد که ذهنمو زیاد مشغول عفت نکنم و توجهی بهش نداشته باشم.
کارای عفت تا شب طول کشید، اما اون هنوزم حالش خوب نبود و اضطراب داشت. اونقدر شرایطش غیر عادی بود که بالاخره زبون باز کردم و رو بهش گفتم: عفت جان، چیزی شده؟ امروز اصلا حواست سر جاش نیست. نکنه خسته شدی رود نمیشه بگی. عفت در حالی که داشت آینه شمدونم و تمیز میکرد دست پاچه شد و نگاه نگرانش رو به هم دوخت و گفت: نه خانم جان، خوبم شکر خدا، خسته هم نیستم. از حرفی که زده بود قانع نشدم، اما دیگه ادامه ندادم. آخر شب بود که رو تختم دراز کشیده بودم و انتظار ساره رو میکشیدم که قرار بود بعد از خوابوندن بچه‌ها به اتاقم بیاد. همونجور که دراز کشیده بودم و تو فکر بودم متوجه شدم که از بیرون اتاقم صدایی میاد. اولش بیخیال شدم، اما وقتی این صدا دوباره تکرار شد کنجکاو شدم و به هر سختی‌ای که بود خودم رو تکون دادم و بلند شدم و رفتم سمت در. اما وقتی در رو باز کردم خبری نبود. دوباره برگشتم تو اتاق، اما دروغ چرا؟ کمی ترسیده بودم و سعی می‌کردم به خودم آرامش بدم و منتظر ساره بمونم. خدا رو شکر باقر شیشتونگ حواسش به من و عمارت بود و از جهت ورود دوست به عمارت اصلا نگرانی نداشتم. بیشتر نگرانی و اضطرابم از خود اهل عمارت بود. چند دقیقه‌ای نگذشت که تقی کوتاه به در اتاق وارد شد. در رو باز کردم. عفت با چهره نگران وارد اتاقم شد. نفسی از سر آسودگی کشیدم و در اتاق پشت سرش بستم. عفت، تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه قرار نبود تو پیش بچه‌ها باشی و ساره بیاد اینجا؟ عفت در حالی که دست و پاشو گم کرده بود نگاهش رو از من دزدید و گفت: خانم جان، راستش دیگه داشتم از رفتار عفت نگران میشدم. یه جوری مشکوک بود. ترس برم داشته بود. نمیدونستم چه اتفاقی در حال به وقوع پیوستنه. با عصبانیت در حالی که تو دلم غوغا بود رو به عفت گفتم: حرف زن عفت، جونمو به لبم رسوندی زن. چی شده؟ از صبح حالت یه طوریه. بگو ببینم چی میخوای بگی. عفت دستش رو روی سینه‌اش گذاشت و نفس عمیقی کشید و با صدای آرومی گفت: خانم جان، پیغامی براتون دارم. با تعجب به دستش که به سمت لباسش رفت و کاغذی رو از جیب لباسش بیرون آورد نگاه کردم. کاغذ مچاله شده ای رو به سمتم گرفت و گفت: خانم جان، این پیغام از طرف شخصیه که امین شازده است. به دست من رسوندن تا به شما بدم. گفتن خوندید حتما نامه رو بدید به من تا از بین ببرم، وگرنه جونتون در خطر میفته. مات و مبهوت به دست عفت که مقابلم قرار گرفته بود نگاه میکردم. چند ثانیه‌ای گذشت تا به خودم اومدم و نامه رو ازش گرفتم و با دستای لرزون شروع کردم به خوندن. تو نامه نوشته شده بود که شازده بر اثر اتفاقاتی که مربوط به همین سفرش میشد توسط آژانا به پاش تیر خورده و منتظر منه و منم اگر میخوام ببینمش باید شب از نیمه که گذشت به بیرون از عمارت برم و با فردی که از خدمه علی آقاست و منتظر منه به دیدن شازده برم و نباید به کسی چیزی بگم، چون این مسئله سیاسیه و کاری که شازده انجام داده خلاف قوانین کشوره. اصلا از این نامه سر در نمی آوردم. از ترس داشتم سکته می کردم. آخه شازده مدت‌ها بود که به سیاست دیگه کاری نداشت. فکر این که شازده تیر خورده بود نفس رو تو سینه‌ام حبس می کرد. نمیدونستم تا چه حد این نامه میتونه درست باشه. به شازده هم دسترسی نداشتم که بدونم این نامه حقیقت داره یا نه. دلشوره عجیبی به دلم افتاده بود، اما با توجه به چیزایی که تو نامه نوشته شده بود نمیتونستم به کسی حرفی بزنم، چون تو نامه خیلی تاکید شده بود که به کسی چیزی نگم، وگرنه ممکنه آژانا رد شازده رو بزنن و تحویل مامورین حکومت و قانون بدن. نفسم تو سینه حبس شده بود. نمیدونستم شازده چه کاری انجام داده بود که مستحق این اتفاق بود. دلم پیش اون بود و پایی که تو نامه از تیر خوردن اون حرف زده شده بود. عرق سرد روی پیشونیم نشسته بود و تپش قلب گرفته بودم. رو کردم به عفت و با عصبانیت گفتم: زود بگو این نامه رو کی بهت داده؟ عفت دستپاچه در حالی که کم مونده بود از ترس قالب تویی کنه گفت: خانم جان، بعد از ظهر آقا باقر اومد دنبال من، گفت یکی از همسایه‌ها کارم داره. تعجب کردم. آخه من با در همسایه که ارتباطی ندارم. هر از گاهی هم که با ساره میرم بیرون اون شاید همسایه‌ها رو بشناسه، اما من نه. باقر اومد سراغم و گفت بیام دم در، اما به جای اون زنی که آقا باقر گفته بود یه مرد جوون و پشت در دیدم. از تعجب شاخ در آوردم، اما اون منو به سکوت دعوت کرد و گفت یکی از خدمتکارای علی آقا دوست شازده است. منم چون علی آقا رو چندین و چند بار تو عمارت دیده بودم حرفش رو باور کردم. بهم گفت علی آقا گفته من فقط قابل اعتمادم و نامه رو باید به دست من برسونه. خانم جان، به خدا من نمیدونم تو نامه چی نوشته. سوادم که ندارم. فقط میدونم اون شخص بهم تاکید کرد که هیچ کسی نباید این نامه رو بخونه. و علی آقا هم از این جریان با خبرن و از من خواستن نامه رو به دست شما برسونم. عفت درست میگفت.
تو نامه از علی آقا هم حرف زده شده بود و اون شخصی که نامه رو نوشته بود مدعی بود که علی آقا از همه چیز با خبره و الان کنار شازده است. نمیدونستم باید چی کار کنم. حتی نمیدونستم باید به این نامه اعتماد کنم یا نه. از اونجایی هم که عفت میگفت حتی به باقر اعتماد نکردن که نامه رو به دستش بدن و اونا تأکید داشتن که نامه به دست عفت که معتمد من و شازده بود برسه، دیگه نمیتونستم ریسک کنم. چون شازده برام خیلی اهمیت داشت و در ثانی وقتی اسم علی آقا وسط بود دیگه نمیشد به صحت این نامه شک کرد. با بغض به نامه توی دستم نگاه میکردم. به سمت گنجه رفتم و لباس مناسبی برداشتم و پوشیدم. اونقدر دچار تشویش بودم که یه آن احساس کردم نامه رو گم کردم. اما بعد تو گنجه لابلای لباسم پیداش کردم و دادمش به عفت تا اونو از بین ببره. اون شب از ساره خواستم بیاد پیشم و بعد از اومدنش بهش گفتم شب اون پیش بچه‌ها بخوابه. وقتی هم دلیلشو پرسید گفتم کمی دلشوره دارم و بهتره اون شب ساره کنار بچه‌ها بمونه تا این دلشوره لعنتی تموم بشه. گفتم امشب و عفت پیش من میمونه. ساره هم با اینکه تعجب کرده بود از این پیشنهادم راشو گرفت و رفت پیش بچه‌ها و دیگه من موندیم و عفت. شب از نیمه گذشته بود و باید راهی میشدم. طبق نامه بیرون عمارت شخصی منتظرم بود. آماده رفتن شدم که یهو یاد عفت افتادم و چشمم بهش خورد. با عجله به سمتش رفتم و در حالی که دستشو توی دستم گرفته بودم تو چشماش نگاه کردم. عفت، تو میدونی تو اون نامه چی نوشته شده بود؟ نگاه نگرانشو به من دوخت و با ترس گفت نه خانم جان، من سواد ندارم. از کجا باید بدونم؟ فقط به هم گفتم به کسی حرفی نزنم وگرنه جون شما به خطر میفته. نفس عمیقی کشیدم و مطمئن شدم عفت هیچی نمیدونه و بعد با ترس گفتم باشه عفت، پس به هیچ کس حرفی نزن و همینجا تو اتاق من بمون. تو اتاق بچه‌ها نرو که یه وقت ساره شک کنه. عفت چشمی گفت و از اتاق بیرون رفت. اونقدر حالم بد بود و درگیر حرفای اون نامه، خصوصا تیری که به پای شازده خورده بود شده بودم که اصلا فکرم درست کار نمی‌کرد و خون به مغزم نمی‌رسید و نمیدونستم دارم چی کار میکنم. اونقدر استراب جون شازده رو داشتم که به این فکر نمی‌کردم که یه زن تنها این موقع شب چجور باید به یه خدمتکاری که فقط یکی دو بار دیدتش اعتماد کنه و همراهش بشه به جایی که تو نامه ازش حرف زده بودن. راستش اگه اسم علی آقا تو نامه نمی اومد شاید اعتماد نمی‌کردم. اما اونقدر گیج آشفته بودم و این تصمیم به رفتن رو هم در حالت پریشونی گرفته بودم انگار که جادوم کرده باشن. هر حرفی که تو نامه زده شده بود و داشتم مو به مو انجام میدادم. اول عفتو فرستادم بیرون سر و گوشی آب بده. میگفت باقر توی حیاط عمارت در حال قدم زدنه. واسه همین باید خیلی احتیاط میکردم. وقتی عفت اومد پاورچین از اتاق بیرون رفتم. تموم عمارت غرق در سکوت بود و من خدا میکردم باقر منو نبینه و برای سرکشی به حیاط پشتی بره و من توی اون لحظات بتونم خودمو به بیرون برسونم. و انگار اون شب نحس همه چیز دست به دست هم داده بود تا من بتونم از اون عمارت خارج بشم و قدم در مسیری بذارم که نمیدونستم چی در انتظارمه. خدا را شکر از باقر خبری نبود. با خودم گفتم یا به مستراح رفته یا به حیاط پشتی. واسه همین پاتون کردم به سمت در و زود از عمارت خارج شدم. اون لحظه به هیچ چیزی فکر نمی‌کردم، حتی به جون خودم. تمام فکر و ذکر من شازده و دیدن اون بود. حتی نمیدونستم تو این شرایط زنده است یا نه. هرچند فکر کردم به این موضوع حالمو دگرگون می‌کرد. آروم در عمارت رو بستم و خارج شدم. عجب شب خوفناکی بود، به خصوص برای زن جوونی مثل من. اما من اون لحظه شجاع‌ترین آدم روی زمین بودم، چون تونسته بودم به تنهایی از عمارت بیرون بیام. به محض خروجم از عمارت تازه یادم افتاد که به خاطر نگرانی و دلشوره عجیب یادم رفته بود به عفت بسپرم که اگه تا ساعتی از من خبری نشد به باقر همه چیزو بگه. وارد کوچه که شدم چند قدمی برداشتم و خدمتکار علی آقا رو دیدم که به سمتم میومد. چند باری همراه علی آقا به عمارت ما اومده بود. با دیدنش نفس آسوده‌ای کشیدم و به سمتش پاتوند کردم. به محض دیدنم سلامی کرد و گفت خانم جان، همراه من بیاید، باید سوار اتولی که چند کوچه پایین‌تر پارک کردم بشیم. انگار دهنمو ماست بسته بودن که هیچ حرفی نمیتونستم بزنم و چیزی بپرسم. حتی نتونستم از حال شازده بپرسم. فقط سری تکون دادم و همراه اون راه افتادم. و اون وسط خدا میدونست که طی کردن اون کوچه ها اندازه چند سال بر من گذشت و با چه حالی ازشون عبور کردم. توان راه رفتن نداشتم، اما هر جوری بود خودم رو سر پا نگه داشتم و تو دلم به خودم امید میدادم که مروارید تو میتونی به راهت ادامه بدی. گاهی که خسته میشدم میستادم و دستمو به دیوار میگرفتم. خدمتکار علی آقا هم با فاصله از من میستاد. نفسی که تازه میکردم دوباره راه میافتادم تا اینکه بالاخره از دور اتولی رو دیدم که حدس میزدم همون اتول مورد نظر باشه.
خدمتکار علی آقا که اسمش رو هم نمیدونستم به محض اینکه نزدیک اتول شدیم با اشاره ازم خواست سوار شیم و منم بیچون و چرا روی صندلی عقب جای گرفتم و خودش جلو نشست. راننده بی هیچ حرفی حرکت کرد. اتول که راه افتاد یا به خودم اومدم و با خودم گفتم من اینجا چیکار میکنم؟ واقعا برام جای سوال بود که چطور بدون اینکه به کسی حتی باقر حرفی بزنم به نام او یه خدمتکار اعتماد کردم و این موقع شب تک و تنها به سمت مقصدی که نمیشناختم راه افتادم و جون خودم رو به خطر انداختم و از کاری که بی‌فکر کرده بودم حسابی وحشت زده بودم و پشیمون و تازه یادم افتاده بود به عواقبش فکر کنم. به این فکر می‌کردم که اگه کسی با این کار قصد جونمو کرده بود چی میشد. اما دیگه برای این فکر را دیر شده بود و به صرف اعتماد کامل به عفت و شناخت خدمتکار علی آقا و اسم خود علی آقا من قدم برداشته بودم به سمتی که خودمم نمیدونستم کجاست. فقط تو دلم خدا خدا می‌کردم که اتفاقی نیفته. و تمام مدتی که تو مسیر بودیم مدام از خودم میپرسیدم چطور شازده دوباره وارد سیاست شد، اونم خلاف حکومت وقت. ولی هیچ جوابی برای این سوالم نداشتم. اونقدرم ترسیده بودم که کلامی نمیتونستم حرف بزنم و از خدمتکار علی آقا راجع به شازده و حالش بپرسم. بالاخره بعد از طی کردن مسیری اتول توقف کرد. ترس تموم جونمو برداشته بود. اصلا اینجایی که اومده بودیم رو نمیشناختم. با ترس و لرز و پاهای لرزون از اتول پیاده شدم و همراه خدمتکار به سمت خونه بزرگی که پیش رومون بود قدم برداشتم. او جلوتر از من ایستاده بود و در بزرگ حیاط رو زد. و دقایقی بعد در که باز شد پیرمردی پشت در بود و به همون سلام داد. با اجازه خدمتکار علی آقا با تردید وارد حیاط شدم. خدمتکارم پشت سرم وارد شد و رو به پیرمردی که درو باز کرده بود گفت خانم سعی و سالم تشریف آوردن. با آقا بگید اگه فرمایشی ندارن من برم. با این حرف خدمتکار یهو ترس تو جونم بیشتر و بیشتر شد و واقعا از کاری که کرده بودم پشیمون بودم. اما حیف که راه چاره‌ای نداشتم. پیرمرد چرچ میگفت و جلوتر از با قدمایی تندتر به سمت ساختمون رفت و آقا گویا شخصی رو که من فکر می‌کردم علی آقا باشه رو صدا می‌زد. دل تو دلم نبود که شازده رو ببینم. از طرفیم نگرانی بابت جون شازده مثل خوره تمام وجودمو می‌خورد. از طرفیم پاهام به خاطر ترس از قرار گرفتن توی اون شرایط و اون محیط ناآشنا و غریبه می‌لرزیدن. پیرمرد وارد ساختمون شد و چند ثانیه‌ای طول نکشید که به همراه زنی میان سال که رخت و لباس کلفتی به تن داشت بیرون اومدن. اون زن سمتم اومد و با خوشرویی گفت بفرمایید مروارید بانو، خوش اومدید، آقا منتظرتون هستن. بدون حرف با چشمایی که از ترس هر لحظه گشاد و گشادتر می‌شدن دست به دست اون زن سپردم و به داخل ساختمون قدم برداشتم. نمیدونستم منظورشون از آقا کیه، اما همینقدر میدونستم که دیدن شازده‌ای که تیر خورده و حال خوبی نداره مستلزم این همه تشریفات نیست. کمی شک کرده بودم. کسی که یه زخمی رو توی خونش نگه می‌داشت باید ترس و اضطراب تو وجود خودش و خدمش موج می‌زد. اما من تو چشمای اون زن و مرد پیر ترس و اضطرابی نمی‌دیدم. در همین حین که من با اون زن همراه شده بودم، پیرمرد به خدمتکار علی آقا اجازه مرخصی داد. اون که رفت من ترسم هر لحظه بیشتر و بیشتر می‌شد و تو دلم به خودم لعنت می‌فرستادم که چرا بدون فکر همچین کاری کردم. زن میانسال در ساختمون رو باز کرد و وارد شدیم. اونقدر اضطراب جون شازده رو داشتم که اصلا نمیتونستم لب از لب باز کنم و حرفی بزنم و بپرسم که پس شازده کجاست. داخل که شدیم اون زن ازم خواست چند دقیقه منتظر بایستم و بعد میبرتم طبقه بالا پیش آقا. دل تو دلم نبود که شازده رو ببینم و با خودم میگفتم چرا باید یه آدم زخم خورده اونم از ناحیه پا رو به طبقه بالا ببرن؟ مگه پایین اون عمارت اتاقی پیدا نمیشد؟ و اونقدر از این فکر و خیال حالم بد شده بود که نفسم به شماره افتاده بود و توان ایستادن نداشتم. دستمو به لبه دیوار گرفتم. اون زن که حال و روزمو دید کمکم کرد روی صندلی نسبتاً کهنه که گوشه دیوار قرار داشت بشینم و خودش به سمتی رفت و چند ثانیه بعد با لیوان آبی برگشت. لیوانو به سمتم گرفت. تشنه بودم اما میلی نداشتم. نگاه نگران پر از خواهشم رو به اون زن دوختم و لیوانو پس زدم و ملتمسانه با صدایی که به زور از گلوم خارج میشد گفتم تا کی باید منتظر بمونم؟ میخوام شازده رو ببینم. زن با چشمای متعجب و البتگیش به من نگاه کرد. انگار که متوجه حرفم نشده بود، لبخندی زد و گفت الان خدمت میرسن. اما من که دلم مثل سیر و سرکه میجوشید بی‌طاقت دوباره گفتم خواهش میکنم منو ببرید پیش شازده. خیلی نگرانشم. اون زن دوباره با نگاهی گیج بهم زل زد و من یهو به خودم اومدم و با خودم گفتم نکنه باید جلوی خدمم حرفی نمیزدم. خب اونطور که شنیده بودم شازده مسئله سیاسی داشت و خطرناک بود. پس احتمالاً اشتباه بود که راجع به قضیه تیر خوردن شازده حرفی جلوی خدمه زده بشه. پس سکوت کردم و تصمیم گرفتم این چند دقیقه رو هم صبر کنم تا ببینم بالاخره چه اتفاقی پیش رومه.
بالاخره بعد از گذراندن دقایقی مرگبار اون زن پایین اومد و ازم خواست بلند شم و همراهش به طبقه بالا برم. از اینکه تکلیفم مشخص شده بود خوشحال بودم. به کمک زن بلند شدم و قدم برداشتم. هنوز دو پله رو بالا نرفته بودم که صدای آشنایی بهم خیر مقدم گفت. صدایی که صاحبش سالهای سال باعث آزار و اذیت من شده بود. کسی که ازش متنفر بودم و هر بار سعی می‌کرد به نحوی به من و خانواده‌ام نزدیک بشه. با شنیدن صدای منفور خسرو قالب تویی کردم و حد زدم که تمام این حرفا نقشه بوده و اصلا شازده تیری نخورده. البته بازم مطمئن نبودم. خیال می‌کردم شاید شازده واقعا اتفاقی براش افتاده و مسبب این اتفاق خسروه. و اگر به من از اول اینو میگفتن ممکن بود به این راحتی باهاشون همراه نشم. اما اگه اینطور بود پس خدمتکار علی آقا اون وسط چی میگفت؟ اون چه ربطی به خسرو داشت؟ خسرو از پله‌ها پایین میومد و هر لحظه به من نزدیکتر میشد. خودمو خیلی کنترل میکردم که اش نریزم. حتی نمیخواستم این موجود منفور رو التماس کنم که خبری از شوهرم بهم بده. نمیدونم من به خسرو چه هیزم تری فروخته بودم که با من این رفتارا رو میکرد. دیگه واقعا به این نتیجه رسیده بودم که چیزی که باعث میشد خسرو دست به این کارا بزنه اسمش عشق نیست، جنونه. خسرو که حال زار منو دید خنده‌ای مستانه کرد. این چه قیافه‌ایه که به خودت گرفتی دخترمو؟ آدم وقتی میاد خونه یا فامیلش باید بگه و بخنده و خوشحال باشه و لذت ببره. نه مثل تو که انگار کس و کارت مرده. جوری قیافه گرفتی که انگار نه انگار با پای خودت به اینجا اومدی. و بعد بلند خندید و اشاره کرد که همراهش به طبقه بالا برم. خدای من، چی داشتم از زبون خسرو میشنیدم؟ من با پای خودم اومده بودم به این جهنم. من که برای دیدن شازده اومده بودم. گیج شده بودم. حالم بدتر و بدتر میشد و ضربان قلبم تندتر و تندتر. دیگه مطمئن شده بودم که همه اینا نقشه خسرو بوده. اما آخه برای چی؟ برای چی همچین نقشه‌ای کشیده بود؟ با خودم فکر می‌کردم حتما نقشه‌ای کشیده منو تو این خونه زندونی کنه تا شازده رو نگران من کنه و ازش انتقام بگیره. خسرو از پله‌ها بالا میرفت و اون زنم دستش رو محکم پشت کمر من گذاشته بود و حالم میداد که بالا برم. وقتش بود که حرف بزنم. باید میفهمیدم دور و برم چه اتفاقی افتاده. واسه همین تمام عزممو جذب کردم و با قاطعیت گفتم شازده کجاست؟ میخوام ببینمش. خسرو که انگار صدای منو نشنیده بود به راهش ادامه داد. اما من در برابر فشارهای زن خدمتکار مقاومت کردم و ایستادم و با صدایی بلندتر از قبل دوباره سوالمو به زبون آوردم. خسرو روی پله آخر به سمت طبقه بالا ایستاد و بدون اینکه به سمت من برگرده دوباره خنده‌ای مستانه سر داد. نگران نباش دخترمو. شازده حالش خوبه. بهتره زودتر بیایی بالا تا به ضیافت فامیلیمون برسیم. یه امشبا از شازده حرف نزن و این ضیافت رو به کاممون تلخ نکن. خسرو چی واسه خودش میگفت؟ اون از ضیافت میگفت و من دلشوره داشتم. نمیدونستم قراره چه بلایی سرم بیاد. نگران شازده هم بودم و نمیدونستم چه اتفاقی براش افتاده. همش میترسیدم نکنه خسرو بلایی سرش آورده و توی یکی از اتاقای این خونه پنهونش کرده. و توی اون لحظه با تمام وجودم از خدا میخواستم شوهرم سالم باشه و به دادم برسه. خسرو که متوجه شد من قدم از قدم بر نمیدارم برگشت به سمتم و با تمسخر گفت نگران نباش دخترم. شازده هم میاد و شب خوبی رو با هم سپری میکنیم. به شرطی که دختر خوبی باشی و همراه من بیای بالا. کم مونده بود بزنم زیر گریه. دیگه توان کنترل کردن خودم رو نداشتم. خسرو که وحشت رو تو چشمای من دید بازم به تمسخر گفت از چی میترسی دخترم؟ نترس، اتفاقی برات نمیفته. هرچی باشه تو فامیل منی. یه زمانی زن برادر من بودی و قرار بود زنم بشی. بلایی سرت نمیارم. فقط میخوام امشب رو کنار هم به صبح برسونی. با این حرفش یاد مرداد و زجری که این خانواده در گذشته به من داده بودن افتادم. فشاری هم که به خاطر باقی حرفاش بهم اومده بود باعث شد اشکامو نتونم کنترل کنم و قطره اشک از چشمم جاری شد. چون منظور حرفای خسرو رو با توجه به شناختی که ازش داشتم خوب میفهمیدم. خسرو منو با نقشه کشونده بود اینجا تا به خواسته‌ای که سالها در دلش داشت برسه. دلشوره عجیبی داشتم و حسابی خودمو باخته بودم. فقط تو دلم دعا می‌کردم کاش حداقل از بابت شازده خیالم راحت می‌شد و می‌فهمیدم که قضیه تیر خوردن به پاش راسته یا دروغ. این فکر نکنه خسرو بلای سرش آورده 1000 بار مثل خوره به جونم افتاده بود. خسرو یه لعنتی. چقدر از این موجود بیزار بودم. این آدم انگار نمی‌خواست سایه شومش رو از زندگی من برداره. خسرو که اشکای منو دید پله‌های رفته رو برگشت. درست مقابلم قرار گرفت و چهره‌ای مهربون البته به تمسخر به خودش گرفت و گفت آخه دخترمو گریه نکن. من طاقت دیدن اشکای تو رو ندارم. و در حالی که دستش رو روی قلبش می‌ذاشت ادامه داد این خسروی بیچاره دلخسته طاقت نمیاره که مرواریدش قصه بخوره.
از اینکه به آخر اسم من شین مالکیت اضافه کرده بود چندشم شد و بیشتر از قبل ازش متنفر شدم. حالم ازش به هم میخورد. با اینکه میدونستم تو اون لحظه تمام زندگی من تو دستای این آدم نفرت انگیزه، اما مستقیم تو چشماش سر زدم و آب دهنمو به صورتش انداختم. از این کار دلم خنک شده بود. خسرو که توقع همچین رفتاری را از من نداشت، با عصبانیت دستشو به سمت صورتش برد و پاک کرد. چشماش اما از خشم قرمز شده بود و یهو سیلی به صورتم نشون و بعد رو به خدمتکاری که کنارم ایستاده بود کرد و با فریاد گفت: بیارش اتاق من. تمام تنم از ترس عین بیر میلرزید. خسرو را عصبانی کرده بودم و زندگیمو به خطر انداخته بودم و حتم داشتم که منو زنده نمیذاره، چون هم میشناختمش هم میدونستم چقدر آدم کینه‌ایه. اون زن به مچ دستم چنگ انداخت و قدمی برداشت و پله‌ای رو بالا رفت و با زور منو به سمت خودش کشید. سعی کردم باز مقاومت کنم و سر جام بایستم، اما فایده نداشت و زور اون از من بیشتر بود. خودمو حسابی باخته بودم و چاره‌ای جز فریاد زدن نداشتم، چرا که فکر می‌کردم شازده با یکی از خدمش که با هم به قم رفته بودن یا شاید علی آقا تو یکی از اتاقای خونه باشه و صدای منو بشنوه و چقدر ساده و خوش‌باور بودم. عزممو جزم کردم و با تمام قدرت فریاد زدم و کمک خواستم. زنی که همراه من بود به محض صدای شنیدن کمک خواستن من برگشت به سمتم و دستشو جلوی دهنم گرفت. با قرار گرفتن دستش جلوی دهنم وحشتم 2 چندان شد. سعی می‌کردم دستشو کنار بزنم، اما اونقدر زورش زیاد بود که نمیتونستم کاری کنم. ساکت شو زنی که. با صدای فریاد من، خسرو که به طبقه بالا رفته بود عصبانی خودشو با ما رسوند و مقابلم قرار گرفت و با اشاره از اون سن خواست که دستشو از جلوی دهنم برداره. بعد خودش شونمو گرفت و با انگشت شنام فشار داد که ضعف کردم. ببین دختره پتیاره، اینجا هرچی فریاد بزنی هیچ کس به کمکت نمیاد. پس به نفعته مثل بچه یادم بیای بالا و کنار من بشینی. سیل اشکام روونه شده بود و دستای خسرو از اشکای من خیست و من کاملا میدونستم که هدف خسرو از بردن من به طبقه بالا و کنار خودش چیه. دلم میخواست اون لحظه زمین دهم باز میکرد و منو میبلید، اما تو این طور من جلابی نمیافتادم. واسه همین به التماس افتادم و گفتم: تو رو خدا بذار من برم. تو رو به خاک مادرت قسم بذار برم. با این حرفم فشار دستشو کم کرد و زل زد تو چشمام. با من بیا بالا، کاریت ندارم. انگار قسم خاک مادرش اعصابشو بیشتر از قبل هم ریخته بود. وقتی دید حرکت نمی‌کنم برگشت و با فریاد گفت: مگه خاک مادرمو قسم ندادی؟ کاری بهت ندارم. بیا بالا ببینم. و اینطور شد که من بیچون و چرا حرفشو پذیرفتم و با قدمای سست و لرزون پله رو بالا رفتم و با خودم گفتم حالا که قسم خاک مادرشو خورده حتمی دیگه با من کاری نداره و خودمو به خدا سپردم و راهی شدم. خسرو که جلوتر از من رفته بود جلوی در ایستاد. لبخندی شیطانی زد که یه لحظه قالب تویی کردم، اما بازم خودمو به خدا سپردم. خسرو خم شد و مثل پیش خدمت‌ها یه دستشو به سمت خودش گرفت و با دست دیگش در رو برام باز کرد و ازم خواست وارد اتاق بشم. با حالی خراب و دلی آشوب قدم از قدم برداشتم و داخل شدم. اتاق بزرگی بود که یه گوشه از اون تخت خواب 2 نفره بزرگ و مجلل قرار گرفته بود. این قسمت از اتاقم 2 تا مبل روبروی هم و یه میز وسط که روی اون میز بزرگ انواع و اقسام خوردنی و نوشیدنی رو قرار داده بودن. پس این همون ضیافتی بود که خسرو ازش حرف میزد. با شک و تردید به یکی از مبلا نزدیک شدم و با اشاره خسرو روی اون نشستم. خودش هم اومد و روی مبل روبرویم نشست. دل تو دلم نبود که زودتر این نمایش مسخره تموم بشه و خدا می‌کردم که فرشته ی نجاتی برام از راه برسه. اما قطرات اشک بی‌محابا از گوشه چشمم روان شده بود و من دیگه نمیتونستم جلوشونو بگیرم. خسرو که نگرانی منو دید قهقه زد و گفت: آروم باش دخترم، بهت قول دادم که کاری بهت نداشته باشم. چیزی نگفتم و سری تکون دادم که یه آن چشمم به لباس خواب قرمز ساتنی که روی تخت افتاده بود افتاد و همونجا بود که دیگه دنیا روی سرم خراب شد. من چقدر احمقانه و ساده تو تله خسرو گیر افتاده بودم و زندگیمو با دستای خودم نابود کرده بودم. خسرو رد نگاهمو گرفت و گفت: چیزی نیست، من فامیلتم، به فامیلت اعتماد داشته باش، کاری به کارت ندارم. و بعد میوه‌های روی میزو برداشت و تعارفم کرد که بخورم، اما من دیگه دهنم بسته شده بود و نمیدونستم باید چه خاکی به سرم بریزم. با اضطراب بهش نگاه کردم و لب زدم: تو مگه به خاطر دیدن شازده منو نکشوندی اینجاست؟ پس کجاست؟ چه بلایی سرش اومده؟ حالش خوبه؟ دست کرد توی جیب کتش و در حالی که با آرامش دستمال گلدوزی شده رو در می آورد خنده‌ای بلند سر داد. چقدر نگرانشی؟ تا اونجایی که میدونم حالش خوبه. حالا میوه‌تو بخور. اگه میوه‌تو بخوری بعدش میذارم بری. اعتماد کردم به خسرو اصلا کار راحتی نبود.
دستمال گلدوزی شده رو مقابلم گرفت و سعی کرد مهربون باشه و با لحنی که سعی می‌کرد اعتماد منو جلب کنه و خیالم رو راحت کنه ادامه داد. بهتره اشکاتو پاک کنی. خوش ندارم فامیلم اینجوری زار مقابلم بشینه. به دستش که سمتم دراز شده بود نگاه کردم و تلاشی برای گرفتن دستمال نکردم. خسرو که مقاومت منو در خوردن میوه دید، خودش دست به کار شد و میوه از روی میوه خوری روی میز برداشت و برام پوست کند و گذاشت توی بشقاب و مقابلم گرفت. بازم میخواستم مقاومت کنم چون واقعا میلی نداشتم و نگران شازده بودم. اما خسرو بی خیال نمیشد و همچنان بشقاب و مقابلم گرفته بود. از دیدن چشمای خسرو وحشت کرده بودم و میخواستم زودترین قائل خط بشه. واسه همین دست دراز کردم تا میوه رو بردارم که یهو همون پیرمردی که درو برامون باز کرده بود در زد و داخل شد و رو به خسرو گفت: آقا، مهمونتون اومدن. با این حرف اون پیرمرد یهو تپش قلب اومد سراغم و هزار تا فکر تو ذهنم اومد. حسابی ترسیده بودم. مهمون خسرو کی بود که تا شنید اومده نیشش تا بناگوش باز شد. با دیدن نیش تا بناگوش باز شده ی خسرو ترس عجیبی به دلم افتاد و با خودم گفتم شاید یکی از دوستاش که درست مثل خودشه و دنبال شر و درد سره رو خبر کرده تا به قول خودش دوتایی ضیافت تشکیل بدن. از اینکه قرار بود کنار دوتا مرد غریبه باشم وحشت کرده بودم. خسرو با ذوقی وصل نشدنی به پیرمرد نگاهی کرد و گفت: خیلی خوب عمو فاضل، راهنماییشون کن بیان اینجا. و در حالی که من نگاه می‌کرد و لبخند شیطانی به لب داشت ادامه داد: فقط خیلی با احترام باهاشون برخورد کن فاضل. میدونی که خیلی برام عزیزه. با لبخند خسرو بند دلم پاره شد و دلم گواهی اتفاق شومی رو میداد. پیرمرد که حالا دیگه اسمش رو میدونستم چشمی گفت و از در خارج شد. اما هنوز چند ثانیه از خروجش نگذشته بود که صدایی از طبقه پایین توجه منو به خودش جلب کرد که با فریاد میگفت: اربابت کجاست پیرمرد؟ صداش آشنا بود. درسته، صدای ناجین بود، صدای شازده من. اون لحظه بدون اینکه بدونم قراره چه اتفاقی تا چند دقیقه دیگه برام بیفته، با شنیدن صدای شوهرم که حالا فهمیده بودم حالش خوبه و ظاهرا تیری هم به پاش نخورده، خیلی خوشحال شدم. چون اگر غیر از این بود شازده الان اینجا چیکار میکرد؟ خسرو با نیش باز به سمت در رفت و خطاب به من گفت: مروارید، شاهزاده سوار بر اسب سفیدت رسید. به به، چه ضیافتی بشه امشب. جمع فامیلمون جمع شد. به حرفش نیشخند زدم چون حالا با اومدن شازده حسابی دلم قرص شده بود و میدونستم میاد به حسابش میرسه و گوشمالی بهش میده. صدای پای شازده که با قدم‌هایی محکم به طبقه بالا میومد باعث آرامش قلبم بود. اما امان از خسرو که قصد کرده بود آبروی منو ببره و من چه خوشخیال اون لحظه منتظر بودم شازده بیاد بالا و مثل کودکی که مادرشو دیده به آغوشش پناه ببرم. من از همه جا بی خبر نمیدونستم که چه اتفاقی افتاده و خسرو با من چیکار کرده و فقط خوشحال بودم که نجات پیدا کردم. شازده که وارد اتاق شد از سر شوق اشکام جاری شدن. اونقدر عصبانی بود که انگار از چشماش خون میبارید. دستاشو تو هم مشت کرده بود و به من سر زده بود. با قدم‌های لرزون و آروم به سمتش رفتم. خسرو قهقه زد و رو به شازده گفت: به به جناب شازده، چشم ما روشن، خوش اومدید. منزل فقیرانه ما رو روشن کردید. شما کجا و اینجا کجا؟ فکرش رو هم نمی کردم که بیای. البته این ساعت فکر نمی کردم برسید. دمدمای صبح منتظرتون بودم. اما شازده هیچ عکس العملی نشون نمیداد و همونجور عصبانی به من زل زده بود. از فرط عصبانیت قفسه سینه‌اش به شدت بالا و پایین میشد. با دیدن این صحنه سر جام میخوب شدم. خسرو که دید شازده حرکتی نمیکنه دوباره بلندتر از قبل خندید و به من نگاه کرد و گفت: مروارید، مگه نگفته بودم به کسی چیزی نگو؟ حالا من با یه مهمون سرزده چیکار کنم؟ آخه کلبه فقیرانه من در شأن جناب شازده نیست. بعدش هم به من گفته بودن ایشون دمدمای صبح میرسن، نه الان. من اگه میدونستم همین سر شب میان بیشتر تدارک میدیدم، نه فقط برای خودم و خودت. با این حرفی که زد شازده عصبانی تر شد و قدمی به سمت من برداشت. اونقدر عصبانی بود که مطمئن بودم یا حرفی به هم میزنه یا کتکم میزنه، چون خسرو جوری حرف میزد که انگار من مخفیانه خواستم کنارش باشم. هر مردی به جای شازده بود با شنیدن این حرفا عکس‌العمل نشون میداد. با ترس قدمی به عقب برداشتم و نمیدونستم باید چی بگم. فقط به پای شازده نگاه کردم که سالم بود و هیچ تیری نخورده بود. خسرو قدمی به سمت شازده برداشت و با دستش به مبل پشت سرش اشاره کرد و گفت: شازده، چرا اونجا ایستادید؟ تشریف بیارید بشینید. حالا درسته مهمون ناخونده هستید، ولی قدمتون سر چشم. شازده اصلا نگاش نکرد. از حرفای خسرو اصلا سر در نمی آوردم. دیگه مطمئن بودم نقشه‌ای برای من کشیده و پای آبروی من در میونه. خدای من شاهد بود که من کاری نکرده بودم.
پس خودمو به خدا سپردم و ازش خواستم بیگناهیمو برای شازده رو کنه. من فقط کورکورانه، اونم به خاطر اینکه نگران شوهرم بودم، به خدمتکار علی آقا اعتماد کردم و بدون اینکه بدونم اینجا چه کسی منتظرمه، پا به این خونه لعنتی گذاشتم. اشکم بند نمی اومد و زبونم نمیچرخید که حرف بزنم. اما تو دلم مدام به خودم نهیب میزدم که مروارید حرف بزن، از خودت دفاع کن. اینطور که از حالات شازده پیداست، اتفاقی افتاده و فکرای دیگه‌ای راجع به تو میکنه. پس حرف بزن و از خودت دفاع کن. اما مگه میتونستم لب از لب باز کنم؟ تا اینکه بالاخره شازده سکوتو شکست و گفت: حاضر شو میریم امارت. نفس عمیقی کشیدم و متوجه شدم که نمیخواد جلوی خسرو حرفی بزنه یا مسئله رو باز کنه. برای همین بیچون و چرا قبول کردم و به سمتش رفتم. خسرو بلند بلند خندید. کجا شازده؟ تازه تشریف آوردید. ما رسم نداریم مهمون به این زودی از منزلمون بره. من برای امشب برنامه‌ها داشتم که شازده اجازه نداد خسرو حرفشو تموم کنه و به سمتش چرخید. خیلی ممنون. از شما به ما زیاد رسیده. باید برگردیم امارت. خسرو نیشخندی زد و گفت: هر طور مایلید شازده، اما مروارید ما رو اذیت نکنید و به نظر من یه فرصت دیگه بهش بدید. اونم انسانه و حق انتخاب داره. اصلا نمیفهمیدم این مردی که چه چیزایی داره بلغور میکنه. که باز ادامه داد: خب اگه تو امارت شما خوشبخت بود که هیچ وقت به دعوت من به اینجا نمی اومد تا با من همراه بشه. بهتره حرفای مرواریدو هم بشنوید. چشمتون رو خوب باز کنید و اگه واقعا عاشقش هستید اجازه بدید اگه از اون زندگی راضی نیست بیرون بیاد. آخه تا کی قراره اسیر امارت شما و دسیسه های گاه و بیگاهش باشه؟ با این حرفایی که خسرو میزد دیگه میدونستم الانه که یه جنگی بینشون به پا بشه. از اون طرفم میترسیدم که شازده حرفشو باور کرده باشه، اما نه. شازده به من اعتماد داشت. اینو بارها و بارها ثابت کرده بود. تو فکر و خیال خودم غرق بودم که شازده‌ای که تا اون لحظه که میدونستم چقدر خودشو کنترل کرده و سکوت کرده، سکوتشو شکست و سر خسرو فریاد کشید: ساکت شو عوضی. به تو مربوط نیست که من با زنم چی کار دارم. خسرو پوزخندی زد: زنت؟ آدم کسی رو زنم خطاب میکنه که بهش وفادار باشه. اگه بهت وفادار بود که الان کنار من توی این اتاق خواب در حال گل گفتن و گل شنفتن نبود. اصلا نمیفهمیدم چرا خسرو نانجیب باید این حرفا رو میزد. چرا اینجوری میگفت؟ هرچند حالش اصلا طبیعی نبود و نیتش کاملا مشخص بود. اون میخواست شازده رو نسبت به من بدگمان کنه. شازده که حسابی عصبانی تر از قبل شده بود به سمت خسرو حمله ور شد و یقه‌شو گرفت. از ترس شیخ کوتاهی کشیدم. شازده با دو دستش یقه خسرو رو گرفته بود و اونو به دیوار پشت سرش تکیه داده بود. خسرو اما که بی‌نهایت پررو و رسم بود، خم به ابرو نمی آورد و در همون حال میخندید. اون لحظه با خودم به این فکر میکردم که این موجود چقدر پست و حقیره که با همخون خودش، با ناموس خودش اینطور داره بازی میکنه واسه اینکه زهرشو به شازده بریزه. شازده که از خنده‌های خسرو عصبی شده بود گفت: خفه میشی مردک یا خفت کنم؟ حیوان، تو چرا دست از سر من و زندگیم بر نمیداری؟ خسرو قهقهه‌ای زد و در حالی که تو اون وضعیت درست نمیتونست حرف بزنه با صدای خفه گفت: چون هنوزم عاشقشم. چون تو عوضی از چنگم درش آوردی. بعدشم اگه عاشقش نبودم الان خطر نمیکردم که بیارمش اینجا. اونم اگه دوستم نداشت دعوتمو قبول نمیکرد و الان کنارم نبود. کلاتو بنداز بالاتر شازده. از این حرف خسرو حالم دگرگون شده بود و با فریاد گفتم: دروغ میگه شازده. به جون بچه‌هامون قسم دروغ میگه. و به پهنای صورت اشک میریختم و سعی میکردم که توضیح بدم به شازده، اما اون حتی نگامم نمیکرد. حالا دیگه شازده اونقدر عصبانی بود که یقه لباس خسرو رو رها کرد و دستاشو دور گردن اون انداخت و هر لحظه حلقه دستاشو دور گردنش تنگتر و تنگتر میکرد. خسرو هم زیر دستای شازده دست و پا میزد و تقلا میکرد که خودشو نجات بده و با دستاش سعی میکرد فشار دست شازده رو کمتر کنه. شازده هم مدام میگفت: میکشمت، میدم پدرتو در بیارن. به سمتش رفتم و به پاش افتادم و برای دفاع از خودم و حفظ آبروم التماس میکردم. من بیگناه بودم و باید اینو ثابت میکردم. همونطور که حقیق میزدم گفتم: شازده، به من نگاه کنید. به خدا این مردک میخواد شما رو اذیت کنه. میخواد منو بی‌آبرو کنه. به خدا اینجوری که میگه نیست. به خدا قسم برای من نامه فرستادن و گفتن شما تیر خوردید و پای مسائل سیاسی مطرحه و نباید به هیچ کس چیزی بگم. و اگر میخوام شما رو ببینم باید بیام اینجا. به خدا به جون بچه‌هام راست میگم. بعدش هم که اومدم بیرون خدمتکار علی آقا رو دیدم. اونم منو اینجا آورد. باور ندارید از خودش بپرسید. اون خودش نامه رو به من رسوند. شازده با شنیدن این حرفای من خسرو رو رها کرد. اما خسرو حتی اون لحظه هم دست از بی‌آبرو کردن من بر نمی‌داشت و میونه سرفه‌هاش میگفت: مدرکی داری ثابت کن.
شازده که با حرفای من داشت نرم می‌شد و از چهرهش معلوم بود که حرفامو باور کرده، با این جمله خسرو به هم نگاه کرد و با عصبانیت گفت: بلند شو باید بریم، نامه رو به من نشون بدی. اشکامو پاک کردم و خوشحال شدم و از جام بلند شدم و بدون توجه به خسرویی که سعی داشت حتی لحظات آخرم بر علیه من حرف بزنه، به سمت در رفتم. خسرو که دیگه کارشو کرده بود دیگه دنبالمون نیومد و مانع رفتنمون نشد. حتی 2 خدمتکارشم انگار آب شده بودن و رفته بودن تو زمین. شازده بدون هیچ حرفی منو به داخل اتول فرستاد و خودش روی صندلی جلو قرار گرفت. حالم اصلا خوب نبود و بهم فشار عصبی وارد شده بود. به عمارت که نزدیک می‌شدیم یادم افتاد به عفت گفته بودم نامه رو از بین ببره و با یادآوری این حرف آه از نهادم بلند شد. اما جرئت نکردم به شازده چیزی بگم و تو دلم دعا می‌کردم که عفت فراموش کرده باشه نامه رو از بین ببره. به عمارت که رسیدیم تپش قلبم شدیدتر شده بود. نمیدونستم چه بلایی قراره سرم بیاد و تمام مدت به خودم لعنت میفرستادم که اینطور ساده لوحانه وارد همچین دسیسه‌ای شده بودم. تمام مدت شازده کلامی با من حرف نزد. پیاده شدم و با قدمای لرزون به سمت اتاق بچه‌ها قدم برداشتم و شازده هم پشت سرم همراه هم می اومد. ساره و عفت با دیدن من وحشت کردن. ساره جلو اومد و گفت: چی شد خانم جان؟ کجا بودید؟ من از نگرانی مردم. با چشمانی اشکبار به ساره خیره شدم. هیچ چیزی نمیتونستم بگم. رو کردم به عفت و گفتم: اینجا چی کار میکنی؟ مگه بهت نگفته بودم تو اتاق بمون؟ و به سمت اتاقم پاتون کردم و اونم پشت سرم اومد. انگار فهمیده بود چی کارش دارم. رنگش پریده بود و چشمی زیر لب گفت و در مقابل چشمان پر از سوال ساره همراه من و شازده به اتاقمون اومد. داشتم سکته میکردم. وارد اتاق که شدیم شازده سری در رو بست و به من حتی مجال حرف زدن نداد و رو به عفت با عصبانیت گفت: کی بهت نامه داد بدی به خانم؟ نامه کجاست؟ عفت وحشت زده به شازده زل زد و حتی از ترس نمیتونست پلک بزنه که شازده ادامه داد: حرف بزن زن، تو ندادم وسط حیاط همین عمارت فلکت کنن. از شدت ترس اشهدمو خونده بودم و میدونستم الان که عفت بگه نامه رو از بین برده. اون وقت من چطور میتونستم ثابت کنم حرفامو؟ عفت به من و من افتاد و گفت: به خدا خدمتکار علی آقا نامه رو به من دادن و گفتم بدم به خانم. خدا رو شکر میکردم که حداقل این حرفمون با هم یکی بود و اونم حرف منو به شازده تحویل داده بود. شازده قدمی به سمتش برداشت و فریاد زد: نامه کجاست؟ زود باش بدش به من. اشکم جاری شده بود. الان بود که میگفت نامه رو از بین بردم و شازده توی همین اتاق منو دفن میکرد، چون فکر میکرد بهش دروغ گفتم. عفت لب باز کرد و گفت: دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید.